سلام، امیدوارم حالتون خیلی خوب باشه. به آشپزخونه من خوش اومدین. خب امروز میخوام یه خورشت هویج خیلی خوشمزه درست کنم و از اونجایی که شما میدونین من سعی میکنم حالا هر غذایی که بخوام درست کنم و به سالمترین روش ممکن انجام بدم. حالا با من باشین تا طرز تهیه‌اش رو ببینین که مدل من چجوریه. خب اول از همه بگم که من سعی میکنم که تو غذاهام از روغن سالم استفاده کنم و انواع اقسامش رو حالا تا جایی که میتونم تهیه میکنم و تست میکنم تو غذا، که حالا یکی از پرمصرف ترینش روغن زیتون هست. این روغن زرد یا روغن گی هست که من قبلا آموزشش رو توی پیج گذاشتم و اینم روغن کنجده. حالا امروز میخوام از روغن نارگیل استفاده کنم. روغن نارگیل یکی از روغنای بسیار سالمه که هیچ طعمی هم نداره توی غذا. حالا بگیم که غالب طعمش یا حالا شاید غذا خوشمزه نشه، نه، من استفاده کردم و توی غذا حس نمیشه. من اینو تهیه کردم، کاملا بیو هست که حالا من موقع خریدم خیلی دقت میکنم 100% بیو. حالا بریم ببینیم که چی میشه دیگه. خب اول از همه من باید پیاز رو خورد کنم. پوستگیری کردم و الان روی این تخته خورد میکنم و اینم بگم که پیاز وقتی خورد میشه تازه مزهش آزاد میشه. حالا من سعی میکنم که توی کادر باشه که شما مراحل خورد کردن پیازم ببینید. چشم هم سوخت، همونجور که پیاز غذا رو خیلی خوشمزه میکنه ولی خب خورد کردنش هم داستانهای خودشو داره دیگه. من اول میذارم یه مقداری آب پیاز گرفته بشه، بعدش روغن رو میریزم. اینجوری هم کمتر روغن استفاده میکنه و هم این که زودتر سرخ میشه. این دیگه کافیه. همین اندازه کافیه. یه قاشق بیشتر نریختم و همین اندازه کافیه. آقا من یه توضیح بدم در مورد غذا درست کردن توی خونمون. من اصولاً یه موقع خانواده بخواد یه غذاهایی که به نظر من یکم غیر سالمه بخورن، من 2 تا قابلمه جدا دارم. البته اصلا نمیگم برنج سفید ناسالمه، ولی خب من سعی میکنم که برنج قهوه‌ای استفاده کنم و از این بسته یا میگیرم. البته اینا هر 5-6 تا توی یه دونه بسته است و اینکه هر یه دونه از اینا برای من کافیه، خیلی هم زیاده. من توی قابلمه جدا برای خودم درست میکنم و برای اهل خانه توی یه قابلمه دیگه برنج سفید رو درست میکنم. این قانون رو برای خودتون بذارین. شاید حالا توی یه سری از خانواده ها واقعا نشه یه غذا رو همه دوست داشته باشن و ما میتونیم جدا درست کنیم. قابلمه‌های کوچولو بگیریم. توی ایران حالا مامان من چند تا قابلمه رویی خیلی کوچولو داره. حالا یه سری غذاهایی که به درد خودش میخوره و باید بخوره برای خودش درست میکنه و توی قابلمه‌های دیگه هم برای پدر من درست میکنه که خب یه کوچولو وقت آدم میگیره ولی اینطوری خب همین اعضای خانواده خوشحالن دیگه. خب بچه‌ها، من یه قانونی در مورد سرخ کردن یا حالا پیاز داغ درست کردن بگم که خیلی دوست دارن کاراملی بشه و فکر میکنن که فقط توی روغن زیاد این اتفاق میفته، در صورتی که اصلا اینطوری نیست. دیدید که من چه مقدار روغن ریختم تو این و میخوام تا حد امکان همون روغن سالمم کمتر مصرف بشه. من حالت یه قاشق 2 قاشق حالا اصطلاحش رو گفتم آب بریزم توی پیازم که داره درست میشه و این خود به خود این روش باعث میشه که
پیاز داغ من بدون اینکه توی روغن خیلی زیاد سرخ بشه کاراملی بشه. یکم پیچشم بیارم پایین که نسوزه. خب میتونم پهن باشه. پیچشم آوردم پایین که یواش یواش هر وقت آب احتیاج داشت من میریزم. یکم زردچوبه بریزم توش که حالا که داره سرخ میشه خوش رنگ سرخ میشه. البته ادویه رو میریزم و به خاطر طلایی شدن پیاز داغ الان ریختم. خب من اینو طلایی کردم، برمیگردم و ادامه ماجرا رو با هم پیش میریم. طور که میبینید اینجا با یه قاشق روغن به این مرحله رسید با همون روشی که بهتون گفتم. الان نوبت گوشته که من چرخ کرده رو انتخاب کردم چون هم بیشتر دوست داریم خودمون و همین که چون بافتش نرم‌تره زودتر درست میشه. این 200 گرم گوشت چرخ کرده است که به عنوان پروتئین توش استفاده میکنیم. الان وقت ادویه زدنه که همراه تفت خوردن گوشت ادویه‌مون هم یه تفتی بخوره. حالا نمک میریزم، فلفل. شما هر ادویه‌ای که دوست دارین میتونین توی این خورشتتون بریزین. من حالا این ادویه رو دوست داریم و ادویه رو که حالا استفاده میکنم تو بیشتر غذا و طعمش رو میدونم چیه رو میریزم. این زردچوبه بود ریختم و اینم پودر تخم گشنیزه. خیلی طعم خوبی به غذا میده این پودر تخم گشنیز. به نظر من بیشتر خورشتا خالی از لطف نیست که استفاده کنیم. آخری هم دارچین بود بچه ها ریختم. اینو یکم بیشترش میکنیم که سرخ بشه. خب بچه ها به این مرحله رسید، ولی خب همینجور که میبینید به خاطر حالا گوشتی که من استفاده کردم قطعا همه گوشتا چربی داره دیگه. این یه مقدار چربی داره و من این چربی رو نمیخوام. حالا چه کارش میکنم؟ با قاشق میگیرم خالیش میکنم تا جایی که امکان داره. اول یه مقدار اینجوری کجش میکنم، رو بذاریم بیارم پایین به این شکل. اینجا یه کاسه گذاشتم. خب تا جایی که شد روغن رو کشیدم ازش، ولی خب یه مقداری هم اجتناب ناپذیره دیگه، نمیشه جدا کرد واقعا. آقا من یه عالمه فیلم گرفتم ولی متاسفانه الان دیدم که ضبط نشد. در مورد هویج صحبت کردم و اینکه من این هویج رو چون استفادهمون خیلی زیاده تو خونه برای غذای متنوع من به مقدار زیاد میخرم، همیشه آماده میکنم، خورد میکنم و اینکه تو فریزر میذارم و خود استفاده میکنم. توی این خورش باید حتما خلالی باشه. همینجور که میبینید اگه مشخص باشه من همه رو خلالی آماده کردم و توی بسته توی کیسه زیپ ریختم و هواشو خالی کردم و حالا هر وقت که میخوام استفاده میکنم. اینو در نظر داشته باشین مواد غذایی هرچی تازه تر باشه سالم تره و اینکه بخواین مواد غذایی رو سالانه توی
فریزر استفاده کنین. حالا من نمیگم همه چی، چون مثلا یه سری غذا مثل قرمه سبزی که نمیشه هر دفعه درست کرد، و اینکه مثل هویج، حالا هر سبزیجات دیگه تا جایی که امکان داره تازه استفاده کنید. منم برای مصرف تقریبا یه هفته 10 روز مواد غذایی رو میخرم اگر بخوام توی فریزر بذارم، و اگه نه وقتش رو داشته باشم میرم خرید میکنم، همون روز درست میکنم که تازه باشه. پس مواد غذایی رو دپو نکنید توی فریزر و سعی کنید که تازه مصرف کنید که ویتامیناش حفظ بشه و مواد مغذی که توش داره خاصیتش از بین نره. حالا من اینو ریختم داخل این ظرف و با این گوشت چرخ کرده و پیاز تفت داده شده تابش میدم به اصطلاح، و اینکه بعدم که نهایتا با آب بریزیم بذاریم بپزه دیگه، با هم دیگه تو خورد هم بره و با هم معاشرت کنه. خب این الان آماده هست. ما باید یه مقداری آب توش بریزیم و من دماشو بیارم پایین تا حدودا نیم ساعت یواش یواش کلا بپزه و طعمش با هم قاطی بشه. به این اندازه من آب میریزم، مثلا پر نیست، از نصف بیشتر نریزین، طعم آب میگیره خورشتون. کلا توی همه خورشت ها سعی کنین که آب کمتر بریزین یا به اندازه بریزین که غذاتون بود طعم بهتری بگیره. یه مقداری هم زعفرونم هم پودر شده داره تموم میشه. من اصلا بدون زعفرون نمیتونم غذای ایرانی درست کنم، یعنی باید کنار دستم باشه حتما. خب اینم درش که بره که بپزه. نیم ساعت دیگه میام بهش سر میزنم و دماشم زیاد بالا نمیبرم، یواش یواش غل بزنه و بپزه هویجاش. عجب عطری. دیگه الان این آماده است، میریم برای کشیدن غذا. اینجا من درست شد کاملا. خب غذای ما هم آماده شد. یه خورشت خلال هویج خیلی خوشمزه و برنج قهوه‌ای. حالا تا جایی که امکان داشت همطور که دیدین کاملا سالم درست شده، هم سالمه و هم خیلی خوشمزه. حالا بریم تست کنیم که ببینیم این شاهکارمون چی از آب در اومده. به اضافه ترشی پروبیوتیک که حالا توی کانالم آموزشش رو دادم. یعنی به جرئت میتونم بگم یه ترکیب بهشتیه، خیلی خوشمزه است. حتما درست کنید و نوش جان کنید. امیدوارم که از این ویدیو خوشتون اومده باشه. بازم میبینمتون. تا بعد.